مهاجرت مهنتی شهروندان تاجیکستان به قطر آغاز یافت. وزارت مهنت، مهاجرت و شغل اهالی تاجیکستان با پخش یک خبر در شبکه تلگرام به اطلاع خواهشمندان رسانیده است که مهاجرت مهنتی شهروندان جمهوری تاجیکستان به دولت قطر آغاز یافت. به اطلاع منبع، به دولت قطر اساساً مهاجران مهنتی جوان یعنی از 20 تا 40 ساله فرستاده می شوند. و دولت قطر آنهای رفته می توانند که در برابر تجربه کافی کاری داشتن زبان عربی یا انگلیسی را می دانند. مهاجران مهنتی تاجیک در قطر در فرمه‌های چارواپروری با داشتن تجربه کاری در سمت استحصال محصولات شیری به کار گرفته می شوند. در قطر در یک قطار ساحه‌های دیگر از جمله متخصصان ساحه اتومبیل سازی و تعمیر اتومبیل‌ها و مکانیک دیزل نیز صاحب جای کار گشته می توانند. مزد مهنت وابسته از اختصاص از $550 آمریکایی آغاز یافته خواهشمندان با روادید یعنی ویزا و چیپته‌های هواپیما تامین کرده می شوند. و مهاجران مهنتی تاجیک در قطر جای خواب، خوراک، لباس کاری و کارت نقلیاتی رایگان داده می شود. شخصانی که می خواهند به قطر و مهاجرت مهنتی روند برای نامنویس کردن باید به مرکزهای مشورتی و آمادگی پیش از سفر مهاجران که در سراغه شهر دوشنبه کوچه عینی 121 در بینای خدمات مهاجرت جایگیر می باشد مراجعت نموده CV خود را با زبان انگلیسی پیشنهاد نمایند.